تا این سالهای آخر توجه اولین درجه حکومت مملکت با مسئله پیشگیری کردن امکانیت‌های صادراتی مملکت و بهتر گردانیدن صفت خدمت‌رسانی‌های اجتماعی را از جمله مسائل عرضه‌ناک اعلام نمودیم. صرف نظر از تأثیر عامل‌های منفی سالهای آخر از جمله پنه‌شوی بیماری سیروتی کووید 19 نزاع‌های تجارتی، مناقشه‌های منطقوی، خللدار گردیدن نظام مناسبت‌های بین المللی اقتصادی و مالیوی و تأثیر بی‌واسطه آنها به اقتصاد ملی به ما میسر شد که از 37.2 میلیارد سامانی سال 2017 به 112.7 میلیارد سامانی در سال 2023 رسید. مزد میانه مهنت بیش از 2 برابر و اندازه نفقه نهایی 1.9 برابر زیاد گردید. با وجود بالاروی نرخ‌ها در بازارهای جهانی سالهای آخر در کشور سطح تورم معتدل نگاه داشته شده. سال 2023 3.8% را تشکیل نمود. در نتیجه عملی سازی تدبیرهای ذکر گردیده سطح کمبیزاتی سطح کمبیزاتی با مقصد ادامه دادن این روند با حکومت مملکت سپارش داده می شود که جهت در 7 سال می بعد تا به 10% پست کردن سطح کمبیزاتی چاره‌های مشخص را عملی نماید. ما این کار را کرده می توانیم در صورتی که ما با مسئولیتی بلند چگونه که سال 23 کار و فعالیت کردیم ادامه دهیم. وابسته به این ضرور است که در سال 2024 توسط تطبیق ثمرناک برنامه و نقشه‌های قبول گردیده سرعت رشد اقتصاد ملی در سطح نکم از 8% تامین کرده شود. وکیلان محترم، در نتیجه عملی سازی برنامه‌های سازنده حکومت مملکت قسم درآمد بودجه دولتی هر سال زیاد گردیده. سال 2023 حجم آن نسبت به سال 2017 1.6 برابر افزایش یافت. با فراهم آمدن امکانات خصوصیت اجتماعی بودجه دولتی تقویت داده شده خراجات برای علم و معارف، تندرستی و دیگر شاخه‌های اجتماعی از 9.6 میلیارد سامانی سال 2017 به 18.5 میلیارد سامانی در سال 2023 رسانیده شد، یعنی 1.9 برابر زیاد گردید، قریب 2 برابر. در 7 سال آخر از حساب بودجه دولتی برای دستگیری گروه‌های آسیب پذیر اهالی توسط پرداخت نفقه، کمک پولی و جبران پولی ها، نگهداری مسائل حفظ اجتماعی و عهده‌داری های دیگر زیاده از 21.9 میلیارد سامانی از جمله تنها در سال 2023 4 میلیارد سامانی روانه کرده شد. وکیلان محترم و مردم تاجیکستان، اگر هر کدام شما اهمیت داده باشید، من هر شهر و ناحیه‌ای که سفر کنم حتما از حال و احوال یتیمان باخبر میشم و مقایسه میکنم سالهای 92 93. نه اینکه شرایط زندگی یتیمان، شرایط زندگی عموما اهالی مملکت مخصوصا نورسان و کودکان و جوانان امروز در یگان
مکتب اینترنت و یتیمخانه های ما از لحاظ مبلغ‌زاری تأمینات با همه چی یتیمان ما خود را حتی یتیم احساس نمی کنند در غمخواری و دارایی. سلامت باشید. سلامت باشید. در این دوره تنها جهت پرداخت کمک عنوانی اجتماعی برای عائله‌های کم‌بزاد و کودکان معیوب اینچنین جبران پولی یک وقته به شهروندان از فلاکت‌ها ضرر دیده 2 میلیارد و 70 میلیون سومانی روانه کرده شده است. حکومت مملکت برای دستگیری ساحه‌های اجتماعی و با این وسیله بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم کشور از حساب بودجه دولتی در آینده نیز تدبیرهای علاوه‌ای را عملی می‌گرداند. در 3 سال بعد حجم عمومی خراجات بودجه دولتی به ساحه اجتماعی افزایش داده شده. به این مقصد 61 میلیارد سوم